حضرت موسی بن جعفر علیه السلام گفت که پدر من به برادر من عبدالله ابن جعفر گفت الیک ابنی اخیک فقد ملأنی بالسفه فانهما شرک الشیطان. این دو برادر محمد ابن اسماعیل و علی ابن اسماعیل، اینا را از من دور بکن. اینها با حماقتشان مرا بسیار اذیت کردن، با نادانیشان. اینا فانهما شرک الشیطان، در نطفه اینا شیطان شریک شده. بله، چون آیه قرآن مجیده که شیطان در نطفه آدم شریک می شود، در نطفه اینا شیطان شریک شده. یعنی محمد ابن اسماعیل و علی ابن اسماعیل و کان عبدالله اخاه لابیه و امیه. عبدالله که بود با اسماعیل از یک پدر و مادر بودن. امام جعفر صادق علیه السلام به اونها این را گفت. بعد اینها رفتن امام جعفر صادق علیه السلام را با کشتن دادن. خب این داستانش مفصله. همین محمد ابن اسماعیل و علی ابن اسماعیل و جعفر ابن محمد برادر امام کاظم علیه السلام